با نام خدا، سلام بر شما. به برنامه تحول خوش آمدید. برای کنترل داعش راههای دیگر غیر از اشغال افغانستان وجود دارد. جو بایدن رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا در یک نشست خبری با بیان این مطلب گفته که افغانستان گورستان امپراتوری هاست و احتمال این که کسی این کشور را متحد بسازد بسیار دور است. اما امارت اسلامی میگوید که افغانستان گورستان امپراتوری های بزرگ با شمول امریکاست و یک ملت متحد می باشد. در این مورد همکارم صدف یارمر گزارش تهیه کرده، میبینیم و دوباره برمیگردیم. جو بایدن رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا در یک نشست خبری مشترک با ویلیام روتو رئیس جمهور کنیا در پاسخ به پرسشی که چرا آمریکا کنیا را تشویق به یک جنگ خارجی در کشور هایتی می کند در حالی که خودش نیروهایش را از افغانستان خارج کرده، میگوید که راههای برای کنترل داعش در افغانستان بدون آن که نیاز به اشغال این کشور باشد وجود دارند. رئیس جمهور ایالات متحده افغانستان را گورستان امپراتوری ها دانسته و میگوید احتمال این که کسی افغانستان را متحد بسازد بسیار بعید است. بسیار ساده است. اینکه چرا افغانستان به حیث گورستان امپراتوری ها شناخته شده است دلیل دارد. احتمال این که کسی این کشور را متحد بسازد بسیار بعید است. این یک نکته است. نکته دوم این است که برای کنترل داعش راههای دیگر غیر از اشغال افغانستان وجود دارد. اما امارت اسلامی میگوید که داعش در زمان حضور امریکا در افغانستان رشد و فعالیت کرد و پس از خروج امریکا از کشور امارت اسلامی داعش را سرکوب کرده است و در حال حاضر این گروه در حالت نابودی در کشور قرار دارد. ذبیح الله مجاهد می‌افزاید که افغانستان گورستان امپراتوری های بزرگ مشمول امریکاست و یک ملت متحد است. اول داعش در زمانی که آمریکا اینجا بود اینجا پیدا شد و رشد کرد و در حضور داشت نیروهای آمریکا آنها عملیات میکردند و بسیار موثرانه وجود داشت. و زمانی که آمریکا از افغانستان بیرون شد علیه داعش هم عملیات بسیار موثرانه از طرف امارت اسلامی انجام شده و آنها را در حالت محو و نابودی قرار داد. به معنای است که داعش در حضور آمریکا تقویت میشده، در عدم حضورشان داعش هم ناپدید میشه و گم میشه. انس حقانی عضو ارشد امارت اسلامی نیز در واکنش به سخنان رئیس جمهور امریکا گفته است که افغانستان واقعا گورستان امپراتوری های اشغالگر است و اعتراف جو بایدن بخشی از تاریخ پرافتخار کشور است. آقای حقانی افزوده که دیدگاه رئیس جمهور امریکا مبنی بر این که افغان ها متحد نیستند نادرست است و صرف میلیاردها دلار برای از بین بردن اتحاد نتیجه در پی نداشته است. زه خوشاله یم چې دوی دغه واقعیتونه درک کړي دي چې افغانستان د اشغالګرو دپاره واقعا یو قبرستان ده. دا چې وایي چې ملت سازي نشته پکې، یو واحد ملت نه ده. دا خبرې ته په هغه وخت کې هم کړې چې دی سناتور و، معاون د رئیس جمهور و، چې د خلکو د افغانستان د خلکو د شدید عکس العمل سره د خبرې مواجه سولې. افغانستان واحد ملت و دا او په آینده کې به هم وي. امریکا نیروهایش را از افغانستان در اگوست سال 2021 خارج کرد. خروج امریکا از افغانستان همواره نگرانی‌های مبنی بر تقویت گروه‌های تروریستی به ویژه داعش در کشور را به دنبال داشته و با واکنش‌های تند مواجه شده است. با این حال امارت اسلامی خروج امریکا از افغانستان را یک پیروزی بزرگ عنوان می‌کند. باز هم خوش آمدید. در این مورد با مهمانانم آقای بلال احمد فاطمی، نویسنده و تحلیلگر مسائل سیاسی از لندن، آقای دکتر حمیدالله مفید، آگاه روابط بین الملل همچنان از لندن، و آقای عزیز سانگزی، آگاه مسائل سیاسی. تا لحظات دیگر در استودیو با ما میپیونده. مهمانان را به بس خوش آمدید میگم. فاطمی صاحب اجازه بدید بحث را با شما آغاز بکنیم. سالهاست میشنویم میگن که افغانستان گورستان امپراتوری های بزرگ است. همین جمله چی معنی داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما آقای سخیزاده، مهمانان عزیز و گرامی، دکتر سر مفید و مهمانی که هنوز نام بده سانگزی صاحب و بینندگان برنامه وزین تحول. در این شک نیست که افغانستان در طول تاریخ چی بعد از اسلام و چی قبل از اسلام، ما شما اگر به تاریخ افغانستان نظر بیاندازیم حداقل چیزی بالا 2500 سال قبل، یعنی 336 قبل از میلاد اگر بگیریم که به حساب سکندر اعظم به افغانستان میایه با بسیار آسانی از ایتالیا حرکت میکنه و میره به طرف افریقا و مصر و از اونجا پس دور میخوره میایه به طرف. اما در کجا استاد میمانه؟ در افغانستان. در کدام ساحه افغانستان؟ در سالنگ.
در پنشیر فعلی. در اینجا بنبست روبروی میشه و مجبور میشه که با ملت افغانستان از راه نرمش پیش بیاید و بگوید که ما این سرزمین رها میکنم، بالای ما دیگه حمله نکنین و به طرف هندوستان حرکت میکنن. این یک مثال تاریخی است که اگر مردم فعلا شک دارن چرا بعضی مردمی که در غرب هستن حالی به میزدن امریکا شک دارن، به زدن روسا شک ندارن، خب به زدن امریکا شک دارن، به زدن انگلیس ها اگه شک ندارن از خاطر که در وقت نبودن پدر کلانشان باشن قصه کرده و قبول میکنن. اما چون در این زمان خودشان بودن هنوز قبول نمیکنن، اما تاریخی را قبول میکنن. میایم به در قرن 12 وقتی که هلاکو و چنگیز و اینا حمله میکنن، عراق میگیرن، همه جا را میگیرن، پس دور میخورن به طرف افغانستان. چرا غزنی را در میتن؟ از خاطر که شکست میخورن، از شکست فاحش میخورن و در زمان خود ابرقدرت بودن، یعنی بزرگترین در هر طرفی که میرفتن دمیری شکست گرفتن نمیتونست، اما در افغانستان دمیریش گرفته میشه. باز میاییم شما در دوره 18 19 و 21 در قرن 18 انگلیس شکست میخوره. جنگ 1839، جنگ 1879، جنگ 1919 کلگی تاریخ هست، بخش از تاریخ هست. 3 جنگ ما شما تاریخی با انگلیس داریم. باز در سال 1979 شکست روس ها و بعد از 2001 الی 2020 شکست امریکایی ها. این همه ایسی از تاریخ ماست. تعجب آور اینجاست که دشمن اقرار میکنه که ما شکست خوردیم، دشمن فغان داره که ما شکست خوردیم، اما وطن فروشا و غرب نشینایی که غلام این امریکا بودن، شجاعهای معاصر افغانستان حاضر نیستن. بادرش برش میگه که من تو را آورده بودم، من تو ناکس قصد ساختم، تو انسان پس فطرت با بذریعه پول بری مملکت ما حاکم ساختم. ما برات میگم که ما شکست خوردیم. جنرال مکنزی میگه که ما باید قبول کنیم که ما نه تنها که شکست نظامی در افغانستان خوردیم، ما شکست سیاسی هم در افغانستان خوردیم. لوید درستیز انگلیس میگه که سرقماندان اعلی جنگ در افغانستان بود. او میگه که ما باید جنگ شکست خود قبول کنیم و باید به افغانستان از راه مراودی سیاسی پیش بریم. زلمه خلیزاد نماینده و دیپلمات خاص امریکا میگه که امریکا اینجا شکست خورده، اگر راهی به جز از این که پس برمیگشت دیگر راه نداشت. دیگه از این برتر کدام مقامات دنیا را ما به اینا بیاریم که این غلاما قبول کنه که بادار شکست خورده؟ نه نمیدانم که. و دیروز دیدین که واشگاه وقتی که امو ژورنالیست کینیایی از جوی بایدن پرسان میکنه که خود در افغانستان شکست خوردی، ما را چرا مجبور میکنیم که قوای کینیا بره به هیتی و در هیتی مداخله کنه؟ گفت که افغانستان و ایجا فرق داره. افغانستان که از این سرزمین گورستان امپراتوری های بزرگ بوده و هست و به اینا معلوم شده که یک واقعیت است که بوده. و گفت که در کنار این مسئله شرفا میخوایم فاطمی صاحب یک مورد دیگر را اشاره میکنه بایدن. سوالی که ژورنالیست پرسان میکنه و میگه که چرا تشویق میکنی که یاره که به یک جنگ خارجی بره در حالی که خودت نیروهای خودت از افغانستان بیرون کشیدی. بایدن میگه که افغانستان گورستان امپراتوری هاست و یک مسئله دیگر هم اینجا اشاره میکنه، اویی که افغانستان یک ملت واحد نیست. جواب شما روی این صحبت های بایدن چه است؟ من خودم به می سمی آمدم، چرا صحبتش هم 2 بخش داشت. یکی که افغانستان گورستان است، دومی است که این متحد نمیشه و این کاملا کاذبانه است. این را من هرگز قبول نمی کنم. ببینید ملت افغانستان در طول تاریخ متحد بوده. من همین 5 مثال تاریخی را که از ما قبل از تاریخ عیسویت شروع کردم، یعنی ما قبل از دوران شروع کردم، دوران اسکندر اعظم شروع کردم، باز آمدم به چنگیز و هلاکو، باز آمدم به انگلیس و اینا. چرا شما ببینید در مقابل انگلیس ملت متحدانه جنگیده، در مقابل روسی ملت متحدانه جنگیده، در مقابل امریکای ملت متحدانه جنگیده. فلذا این ملت واحد است. اگر برادر هزاریم است، اگر برادر ازبکیم است، اگر برادر ترکمنیم است، اگر برادر تاجکیم است، کلگی
با تفاوت هایی که با هم دارند، با رسومات و چیزایی که از هر کس از خود عنعنات مختلف داره، مگم در دشمنی با اشغالگر یک خوی دارند، یک خاصیت دارند. هیچ پشتونی برای تاجیک نگفته که بخیز در مقابل روس، خودش خیز. هیچ تاجیکی برای هزاره نگفته که در مقابل روس بخیز، خودی هزاره خیز. هیچ هزاری به ازبک نگفته که تو بخیز، ازبک خودش خیز. بله. فلهذا این نشان میده که ملت متحد است، واحد است. ما اختلافات ذات البینی در بین خود داریم، اما شما ببینید میگن که تاجیکا با پشتونا خوش نیست. من خوش نمیشم همچون جملات در سطح میدیا بگم، مگم مجبور میشم که آدم میره تشریح کنن. مگم شما ببین وقتی که ایران اخطار میده، ابراهیم رئیسی به سیستان و بلوچستان میایه و اخطار میده که اگه آب ما رها نکنیم ما با افغانستان حمله میکنیم. برادر هزاره، ازبک، ترکمن، تاجیک، پشتون کلگی به یک صدا میگه که ما بدون ازی که با تفاوت ازی که ما با طالبان چی و خوش هستیم یا ناخوش هستیم، اگر ایران عکس العمل نشان بده ما به خط اول میریم. در مقابل پاکستان هم چنان است. اگر میگه پاکستان حمله میکنه، ببینید عمل در خط اول کی است. آیا حمید خراسانی در خط اول نیست؟ حمید خراسانی از کجاست؟ چرا این در خط اول میره؟ خط اول خود اونجا ننگرهار و کنر است، باید خود ننگرهاری و کنری بره. مگر این مسئله که ننگرهاری و کنری نیست، این مسئله بدخشانی است، هراتی است، انداری است، کابلی است، ننگرهاری است، کنری است، لغمانی است، کلک. فلهذا این مملکت متحد است و این گفتی از اینا از دردی است که شکست خوردن دیگه بهانه ندارن. پالوانه که وقتی که چپکونی چی میگه؟ پایم لخشید. این پای لخشیدن بهانه کنید مسئله نداره. تشکر آقای فاطمی. مفید صاحب شما را خوش آمدید میگم به برنامه. رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا افغانستان را گورستان امپراتوری ها دانسته و میگه که احتمال اینکه کسی افغانستان را متحد بسازه بسیار بعید است. دیدگاه و ارزیابی شما چی است؟ آیا بایدن شناخت عمیق از افغانستان و مردم افغانستان داره؟ اجازه بدید من هم درودای بسیار پرمهر و صمیمانه خدا خدمت شما جناب سخیزاده بزرگوار، همکاران تکنیکیتان، مهمانان بسیار گران ارج و بینندگان گران ارج تلویزیون آریانا و برنامه تحول از جرفای دل تقدیم کنم. و پس از آن چنانکه که فرمودن، واقعا افغانستان در طول تاریخ که به نام‌های مختلف به نام آریانم ویچه، آریا، ایران، خراسان و بالاخره به افغانستان نامگذاری شده، نسبت موقعیت خاص جیوستراتژیک، جیوپولیتیک و جیواکونومیک که داره در تاریخ جهان جایگاه ویژه داشته. در سال وقتی که به اصطلاح قدرتمندترین نیروها در این کشور تازش کردن، با از همه جای به سادگی گذشتن و در این کشور سرگردان شدن و شکست مواجه شدن. چنانچه که در مورد اسکندر مقدونی فرمودن، در سال 336 تا 321 نتوانست از این کشور و حتی در بدخشان خانه به نام رخشانه که اونا به نام رکسانا میگن در تاریخ ادبیات خود یونان درج است، در اینجا نزدیک بود که خود حتی سر اسکندر مقدونی بره که وقتی که روی خود برداشت که خان بود با او ازدواج کرد. در جنگ گوگمل که داریوش سوم آخرین پادشاه هخامنشی شکست خورد، ولی در اینجا توانستن مردم ایران ویچه قدیم بسیار مردانه از سرزمین دفاع کنند. در تازش هایی که اعراب کردن، شما توجه کنین، در دور خلیفه سوم 4 قماندان بسیار بزرگ، عبدالله بن عامر، قتیبه بن مسلم و قیس بن حنف بن قیس نتونستن که کابل که در وقت 3 پادشاه یکی پای دیگر پادشاهی کردن که یکی رنتاپیل شاه است که ردبیل شاه میگن، زنتاپیل شاه که بود به اصطلاح زننده پیل بود که زنبیل شاه میگن، و دیگهش که به اصطلاح زنت پورک شاه بود که زننده فرزند بسیار نیرومند. اینا توانستن که اعراب 4 بار شکست بدن تا که بالاخره خود فرزند یعقوب لیث بن صفار، یعقوب لیث صفاری تونست که کابل و تاسین فتح کنه. شما شاهد هستین که دولت‌های بسیار بزرگ مثل چنگیز که تنها در بلخ 800,000 نفر و در هرات 700,000 نفر جمع در این سرزمین کوچک که امروز به نام افغانستان میشه 1,847,000 انسان کشت، ولی با هم حال به خاک از این سرزمین تسلیم شد، فرهنگ و زبانش پذیرفت و تحول بسیار کامل دولت‌های بعدی از این دولت‌های بودند که هم زبانشان فارسی بود، هم فرهنگشان اسلامی شد. تیمور در خاطراتش در کتاب بسیار بزرگی که خاطرات با نام تیمور جانگوشاست بسیار جالب قصه داره. میگه که من رفتم در سیستان
پیرمرد نشسته بود با 10 جوان. ما گفتم که لقمه‌های بزرگ می‌خوردن، یعنی خوراکای یا خوری که می‌گفتن لقمه‌هاش بزرگ بود. ما گفتم که شما کی هستین؟ گفت ما فرزندان سیستان هستیم. وقتی پیرمرد خیست، تیمور میگه که من تاشانیش بودم. بعد تو چه قد بلندی داری؟ گفت که فرزندان خیستن که پیرمرد تاشانی از اونا بودن. سیستان با داشتن مردان بزرگ و اصلاح سکاها جایگاه بزرگ داره. خود از این تیمور در خاطره خود میگه که من خواستم که از اینا یک گروه سربازان سیستانی جور کنم. برای من گفتن که سیستانی ها تنها برای ایران امویچه او وقت به نام سرزمین ایران شرقی یاد میشد، می جنگن، برای بیگانه نمی جنگن و به هیچ نیروی تسلیم نمیشن. این بزرگترین خبت بود در این سرزمین. به تعقیب از او شما شاهد تازش های بسیار گوناگون از دوران انگلیس است. یک دانشمند به نام نویسنده به نام جورج مکدونالد فریزر در کتابی به نام فلاشمن داستان کشته شدن 12000 پرسنل و 4500 سرباز انگلیس برطانوی کمپانی شرقی که در فاصله بین کابل و چی شکست و کشته شدن و تنها یک دکتر برایدن زندگی و داستان رمان آورده. این سرزمین جنگنده و واقعا در مورد خواهش میکنم اگه اجازه تان باید در مورد پرسش شما بله کوتاه اشاره کنید. توجه کنین افغانستان یک سرزمین است که در اینجا تبارهای مختلف در کنار هم زندگی میکنند. با وصف از اینکه نویسندگان مختلف در مورد افغانستان ابراز نظر کردند، از جمله خود جان کری در کتابش هر روز موهبت است خاطر نشان میسازه که در افغانستان مسئله ملت سازی رو مطرح میکنه. در افغانستان مسئله ملت سازی نسبت زندگی بسیار فرسوده فیدالیسم و تبارهایی که در این موقعیت دارن و خواستهایی که دارن نتوانسته به یک ملت واحد تبدیل شوند. البته این مسئله به یک نگرش جدی نیاز داره که باید سرزمین ما به یک ملت واحد تبدیل شن. اما فرموده جناب بزرگوار که گفتن که در برابر دشمن این ملت واحد است و هیچ وقت جدا نمیشن، واقعیت است. این ملت واحد است در برابر دشمن، اما در داخل خودش با یک بازنگری بسیار جدی که بتونه تمام ملیت ها و تبارها خودشان در سرزمین وفق بتن بیافن و به اصطلاح به یک رژیم یا دولتی که راشی از دولت متحد ملی باشه و تمام نیروها بشه، در اون حالت من فکر میکنم که دشواری های داخلی هم حل خواهد شد. تشکر آقای مفید. رفت و برگشت کوتاه. با ادامه برنامه خوش آمدید. آقای سانگزی هم در استودیو با ما پیوستن. آقای سانگزی خوش آمدید به برنامه. دیدگاه شما چی است؟ آیا شناخت بایدن از افغانستان و مردمان افغانستان قناعت بخش است بر شما؟ اول خو از رئیس جمهوری امریکا آقای بایدن باید متشکر باشیم و جهان سپاس از رئیس جمهوری ایالات متحده امریکا که به حقانیت و واقعیت افغانها پی بردن و اونا گفتن که افغانها یا افغانستان گورستانی اجنبی هاست. گپ خوب است. در قدم دوم که اونا گفتن که در افغانستان بین مردم افغانستان تشریک مساعی نیست و مردم افغانستان هنوز متحد نشدن با هم. در این مورد هم جوابات کوتاه را برای شما خواهد گفتیم، اما اولتر برای شما باید بگوییم که افغانستان تجاوزات را به یاد داره و تاریخ وقایعی را در قلب خود نوشته کرده که ما زیاد دور نمیریم. از اسکندر مقدونی به این طرف، چنگیز خان، هلاکو خان، تیمور مشهور به تیمور لنگ، شوروی سابق، ایران، پاکستان و چندین مملکتی که در طول 20 سال گذشته در افغانستان حضور داشتن و اینا به شکست مفتضحانه در افغانستان گرفتار شدن که واقعا در افغانستان گور دسته جمعی از کسانی که کشورهایی که افغانستان را زیر سم اسبای خود می آوردن وجود داره. در رابطه با اینکه مردم افغانستان چرا یک دست نیستن، چرا متحد نیستن، شوروی سابق برای ما این تخم کاشت در زمان حکومت‌های طرفدار شوروی در افغانستان، تخم نفاقش در اینجا، مثلا شورای مردم هزاره، شورای مردم میدان وردگ و شورای مردم جلال آباد و این گپا که باز بعد از اون زمانی که گروه‌هایی که پنجگانه
به رهبری ربانی و مسعود و دوستم و کیهانی ها در داخل شهر کابل سرازیر شدن و اینا به دستور شوروی سابق که با ربانی در اونجا ملاقات کرده بود روسا، کابل ویران کردن، کابل پارچه پارچه کردن، بالای عذاب دیگه تحرس کردن و در دفاع خود اونا هم در افغانستان خسارات را با وجود آوردن و بعد از او ما دیدیم که بالای همین نفاق که در افغانستان است دیگر هم ایزم از طرف امی گروه های شر و فساد ریختانده شد که ما تا امروز میبینیم تبعات بد ازیره و امارت اسلامی باز هم تا حد ممکن توانستن تا با اقوام و ملیت ها و مذاهب با هم جمع کنن و آغوش خود برشان باز بکنن که یک از مثال هایش هندو باوران است. زمانی که به نام مجاهدین همون گروه های شر و فساد داخل کابل شدن، شما دیدین که بالای زنهای اهل ونودم امکان داره در بعضی ما شنیدیم تجاوز شد، سینه های زنها بریده شد، میخواد از فرق زنها زده شد، فرق مردا زده شد و امروز ما فکر میکنم آهسته آهسته افغانستان به طرف ثبات میره و از طرف دیگه مردم افغانستان که از ملیت های مختلف تشکیل شدن، اینا در گذشته هم با هم کدام خصومت نداشتن. ما می دیدیم که در ازارجات چراگاه ها یا علفچرهای کوچه ها بود، روابط بسیار تنگاتنگ داشتن. ما در صفحات شمال می بینیم که پشتون ها، تاجیک، ازبک، ترکمن، تمام اینا با هم روابط خویشاوندی داشتن، اما این اعضا بود، تنظیم ها بود، افراد و اشخاص مشخص سکتاریستی بود که در افغانستان خواستن یک حالت را بیارن که مردم با هم بجنگانن، اما با خوشبختی که مردم با هم نجنگیدن ولی همین تنظیم ها با یک دیگر جنگیدن و یک قتال را در بین خود به وجود آوردن که مردم عام هم در اینجا مصدوم شدن. لحاظا ما گفته میتونیم که افغانستان یک کشور واحد است و در این قسمت اگر جو بایدن گفته که مردم افغانستان تا هنوز هم متحد نیستن، خب حرف ازی شاید در یک قسمت بجایی باشه که امو گروه ها را شاید گفته باشن، واقعا که گروه ها امروز هم به جان هم دیگر مفتن. کدام گروه ها؟ همین گروه هایی که 20 سال بودن، در گذشته از او هم بودن، امروز هم علیه حاکمیت ملی اینا قد علم کردن. این گروه ها دیگه. منظورتون کی است؟ منظور من گروه هایی که بالای پلان ملل متحد کودتا کردن، کابل و ایران ساختن، بعد از او 20 سال جرگه بن را در اختیار خود گرفتن، ثروت و چوکی های افغانستان را در پیش خود گرفتن و امروز هم در سموچا بعضی شیشته و بعضیش هم در ممالک بیگانه است و بدتری که پاکستان یک مرتبه دیگر میخواهد که تا این گروه ها را استعمال بکنه من حیث ابزار و ما از حکومت فعلی خواهش میکنم و تا آنچه مردم افغانستان خواسته های شرعی و معقولش است بپذیرند تا مردم بر علیه پاکستان و امیالشان و دست نشانده هایشان یک بار دیگر قد علم بکنن و خود مردم جوابگوی از اونا باشه که حاجت به این نباشه که حکومت جواب از او گروه های فاسد بتن و مردم افغانستان باید از این مقطع باید اینا هم استفاده کنن و حکومت فعلی یا طالبا هم چنان بالای حرفایی که مردم افغانستان بالش ملاحظات دارن یک بار دیگر رجوع کنن و آنچه مشکلات مردم افغانستان است او را حل بسازن. تشکر آقای سونگزی. فاطمی صاحب، انس حقانی عضو ارشد امارت اسلامی واکنش نشان داده به گفته های جو بایدن. اونا گفتن که بدون شک افغانستان گورستان امپراتوری هاست و گفته که اعتراف جو بایدن بخشی از تاریخ پر افتخار کشور است. و آقای حقانی یک موضوع دیگر هم علاوه کرده و گفته که دیدگاه رئیس جمهور مبنی بر این که افغانها متحد نیست نادرست است و صرف میلیاردها دلار برای از بین بردن اتحاد نتیجه در پی نداشته. آیا واقعا آمریکا در 20 سال که گذشت در افغانستان در پی بی اتفاق ساختن مردم افغانستان بوده یا به عبارت دیگر در 20 سال آمریکا میلیاردها دلار را خرج کرده تا تخم نفاق بکاره در افغانستان؟ کاملا همینطور بود. اگه اینا میخواستن پولی که به افغانستان آمد، قوتی که به افغانستان آمد، کشورهایی که اینجا آمد، افغانستان یک سرزمین وسیع و بزرگ نبود. هر مملکتی که اینجا آمده بود
به شمول امریکا 48 مملکت ناتو هر کدامش به جهان خودشان میگه که یک قدرت است. انگلیس میگه من قدرت هستم، فرانسه میگه من قدرت هستم، جرمنی میگه من قدرت هستم، کانادا میگه من قدرت هستم، استرالیا میگه و حکومت های خود کنترل میکنه و اینا کلگی در افغانستان بودن و به هر کدامش یک ولایت داده شده بود. در هر جای بیرقای از اینا زده شده بود. فرزند فرانسه پروان کاپیسا را داشت، جرمنی بدخشان و طرف بلخ داشت، امیر رقم هلمند در دست خود در دست انگلیسا بود، هرات و قندار و ننگرهار و کابل مراکز بزرگ امریکا بود. چرا نتانستن این وطن جور کنن؟ چرا نتانستن؟ اروپا بعد از جنگ دوم جهانی تحت مارشال پلان به 35 میلیارد دلار آباد شده. شما از موزه ایتالیا بگیرین تا با اسکاتلند برین، کسایی که ایران را سفر کرده باشند همگیش یک دره های زیبا و مقبول است و به اونمو 35 میلیارد دلار آباد شده. همه این کشور ببینین 2300 میلیارد آمده. این خو خیر به ظاهر 2000 خود امریکا خورده، 300 میلیاردش آمده. همین 300 میلیارد بازم 10 چند مارشال پلان است. 10 چند مارشال پلان است. در مارشال پلان در 35 میلیارد اروپا آباد شد. ما در 300 میلیارد افغانستان حتی آبش داده نتانستیم، آبگردانا را جور کردن نتانستیم. وقتی که امریکایی از افغانستان برآمد 15 روز بعد ما گندم نداشتیم. فلحاظ جنایت بزرگی را امریکایی در اینجا با شمولی تمام و به دست اونمو اشغالگرا و غلامایی که در این سرزمین حکومت میکردن، اونمو دزدایی که امروز بیشرمانه به تلویزیون میان و کسی که به این خاک جنگیده و دفاع کرده او را جنایتکار، او را تروریست میگن و خود میگن که ما دموکراتا بودیم. لعنت به او دموکراتی که ناموس وطن بفروشه، لعنت به او انسانی که وطن بفروشه، ناموس بفروشه، لعنت به او انسانی که جاسوس با دیگرها باشه و پول بگیره و دین و ناموس وطن خود بفروشه. فلهذا امریکا کاری نکرد. امریکا آمد نه تنها که ملت ها را نزدیک نکرد، حتی محمد نور در شمال چاق ساخت، اسماعیل خان در هرات چاق ساخت، شیرزوی در قندهار چاق ساخت، آجی قدیر در مواد مخدر در ننگرهار قوی ساخت. در هر ولایت یک جنایتکار برای ما قوی ساخت، جیبای از اونا را پر کرد. اوباما با رئیس جمهوری افغانستان نمیشینه، میره در جلال آباد با شیرزوی شب تیر میکنه و اونجا به او خوشگذرانی میکنه. این چی نوع روابط است؟ تفرقه انداختن، فاصله جور کردن تا بخواین که به یک رقم و عالم سر و صداهایش. من دیروز یکی از بیانات سیاستمدارای امریکا را عضو کانگرسش میخواندم، اونا میگه که افغانستان باید به 3 تقسیم شود. عالم در فکر تقسیم کردن افغانستان است که عالم متحد شده، عالم در یک دست است. درست است مشکلات در حکومت است، اما این مشکلات این مانا را نداره که اصلاح پذیر نیست. ما انشالله این مشکلات حل میکنیم. امی برادر تاجک، ازبک و ترکمن و پشتون و ایماق کلگی یک جای میشه و این مشکل انشالله قدر چیز نخواد بود. این نظام به این رقم پیش رفته نمیتونه، مگر مانع از این نیست که نظام از چپک و باز غلامی دیگرها را قبول کو و باز به تفرقه و تجزیه افغانستان را تصور شد. فلهذا وقتی که انس حقانی عکس العمل نشان میده، این عکس العمل هر افغان است، این از هر قوم است، از هر قبیله است، از هر گوشه از سرزمین است. او عکس العمل نشان میده که برادر شکست خوردی، شکست در به این رقم نکو. امو پهلوانی که شکست بخوره میگه پایم لغزیده، پاید لغزیده، خود بگو که پایم لغزیده دیگه. برای تجزیه افغانستان چطور راسازی میکنی؟ تشکر آقای فاطمی. وقفه کوتاه. به ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. مفید صاحب، رئیس جمهور آمریکا روی مسئله داعش هم اشاره داره و میگه که برای کنترل داعش راههای دیگر غیر از اشغال افغانستان وجود داره. منظورش چی است؟ توجه کن، البته داعش یک پروژه بسیار طویل مدت است که از سال وقتی که اینا به نام وقتی که نامگذاری شدن، ایجاد شدن، در ایجاد از او طور نظریات وجود داشت که گویا از جانب سازمان موساد اسرائیل این سازدار داعش
که به اصطلاح دولت اسلامی العراق و شام نامش است و در سوریه ایجاد شد، به این منظور ایجاد شده بود. در تمام فعالیت‌های داعش تا به این لحظه یک دانه علیه مسیحیان و علیه یهودی‌ها کوچکترین حرکت را انجام ندادند. این به انگار ازی است که گویا همین نظریات و تخیلات که گویا کسی به نام بنیامین، یک دگروال اسرائیلی در رأس از اول قرار داشت به نام البغدادی مسمى شده بود، یک تعداد گزارش های است که وجود داره. البته به طور قطع باید بپذیریم که داعش توسط امریکا، اسرائیل، انگلیس، MI6 و دیگر ساختارهای زنا ایجاد شدند. ولی داعش وقتی که در سوریه شکست خوردن جمع شده و دوباره در یک سرزمینی که تمام امکانات وجود داره و تمام فعالیت ها میتونه در وجود داشته باشه، سرزمین به اصطلاح خداداد افغانستان است. حتی خطر دوم سومی وجود داره که در عربستان سعودی شما شاهد هستین که یک مقدار تحولات و تغییرات بسیار جدی به میان آمد و فعالیت‌های وهابیت و گروه‌های تکفیری و گروه‌های به اصطلاح سلفیت در عربستان سعودی ممنوع شد. حتی این خطر وجود داره که همین گروه هم به اصطلاح در افغانستان بیان، چون در افغانستان و پاکستان زمینی فعالیت اونها کاملا فراهم مساعد است. حتی ما شاهد از این هستیم که بدبختانه اینمی داعش با اینمی گروه‌های سلفی، اینمی گروه‌های افراطی و بنیادگرای مثل داعش، مثل تکفیری ها، همه عوامل هستند که امنیت افغانستان هم بدون شک در خطر مواجه می‌سازند. آمدن از اینا در افغانستان، خود مردم افغانستان اینا را دعوت نکردند. آمدن از اینا در افغانستان توسط چرخبال‌های یا هلیکوپترهای انگلیسی و پاکستانی و آمریکایی انجام شد. شاهد هستیم که در دوران حاکمیت کرزی و غنی که اردو فساد پیشه‌ها بودند، زمین‌های از اینا فراهم ساختند که تا اینا به شمال و شرق و در بخش‌های شمال شرقی افغانستان جابجا شدند. داعش امروز باعث یک به اصطلاح شمشیر داموکلوس در علیه مردم افغانستان مطرح است. اما این که فعلا داعش توانسته تا در شمال، حتی در چین، در بین سینکیانگ چین، در تاجیکستان شما شاهد هستید که یک گروه از داعش‌ها حادثه مسکو روی دادن، یک گروه از داعش‌ها حادثه ایران روی دادن. در بین تاجیکستان، ازبکستان، ترکمنستان هم اینا نفوذ دارن. داعش حالا باعث یک پروژه به اصطلاح طویل مدت امریکایی که منطقه را دوباره امنیت خراب کنه تبدیل شده با درد و دریغ. افزون بر طالب ببخشید داعش گروه های دیگه هم در افغانستان مثل ترکستان شرقی، مثل ساختارهای مربوط به حزب دموکراسی یا حزب آزادی بخش اسلامی تاجیکستان و گروه های مربوط به ازبک‌ها هم در افغانستان، در شمال افغانستان فعالیت میکردن که اینا نه منحل شدن، نه نابود شدن و نه هم تسلیم به دولت شدن. درست. کجا هستن سرنشان معلوم نیست. اینا پروژه‌ای هستن که امنیت افغانستان رو میتونن. کماکان مردم افغانستان میدونه که حداقل گذشته داعش در افغانستان چگونه است، ولی صحبت های بایدن چرا میرسانه؟ اونا میگن که راه های دیگر وجود داره برای کنترل داعش در افغانستان. این یعنی چی؟ البته من پیش رو که در این پاسخ شما بپردازم، اجازه بدین که در سازشنامه دوحه ذکر شده که بدون از اینکه امارت اسلامی ذکر شده، این شکل طالبان علیه منافع امریکا قرار نمیگیرن و علیه امریکاییان در افغانستان سازش نمیکنن. همین بیانگر از این است که در امون دوران طالبان نه دولت بدون حاکمیت و امریکا طالبان به اصطلاح به یک نیرو به رسمیت شناخته، در حالی که شورای کویت در پاکستان بود و تمام گروه موجود طالبان از مکاتب مدرسه دیوبندی پشاور برآمدند و حاکمیت موجود هم 100% تمام از اینا مربوط به این مدرسه دیوبندی پاکستان پشاور هستند. خب یک مسئله دوم که چرا داعش باعث مطرح ساخت. من خدمت شما عرض کردم که تحولاتی که در داخل افغانستان آمد، ایجاد TTP و جنگ هایی که در پاکستان انداختن و چنانچه که یک از افسران پاکستان اعلان کرد 80,000 نفر تای تازش های داعش و TTP در پاکستان کشته شدن و خسارات تقریبا در حدود 15 میلیارد دلار به اونا رسیده. این مسائل بیانگر از این است که تخته سوم یا شمشیر داموکلوس بعدی که علیه مردم افغانستان، پاکستان، منطقه و حتی تا سرحد روسیه بکشیده شود، همین داعش خواهد بود. و داعش باید یک پروژه بسیار، وقتی که رئیس جمهور امریکا بایدن مسئله داعش مطرح میکنه، بیانگر از این است که گویا داعش یک پروژه است، یک مسئله عادی نیست و نباید این ساده گرفت. تحولات اخیر سازش‌های جدید از اینا در افغانستان و در هرات، در کابل و در اهل تشیع، بیانگر از این است که این پروژه توسط تشکر آقای مفید. شرف میخوام. آقای استانکزی، با توجه به صحبت‌هایی که از داعش میشه در سطح بسیار کلان، خود بایدن
میگه که ما برای کنترل داعش در افغانستان نیاز به اشغال نداریم، راههای دیگر وجود داره. پس دیده میشه که داعش یک تهدید بسیار کلان است. آیا میپذیرین که آینده افغانستان بستگی داره به اینکه داعش در افغانستان چگونه باید نابود شود؟ من فکر میکنم امروز در افغانستان داعش و سایر گروه های مخرب فعالیت های آنچنانی ندارند که در بیرون از افغانستان انعکاس می‌یابد. یکی در ترکستان شرقی چی میگذره، یکی در چین چی میگذره، یکی در سایر ممالک ایران و کجا و کجا، او با ما ارتباط نداره. او هیچ اصلا با افغانستان ارتباط نداره. و اینکه ببخشید جو بایدن گفته که ما راههای دیگه را داریم. بله، راههای دیگه شنیمی است که پاکستان سرچشمه و منبع گروه های مخرب و داعش است. ما فکر میکنم اشاره شما طرف است که ما میتونیم که از اون طریق را خشک بسازیم و نگذاریم که به افغانستانی گروه ها بیان. دومی که ببینین طالبا علمای سنتی از این مملکت هستند، اینا مانند احزاب اخوانی افراطی که در دهه 40 تشکیل شدن و ایدئولوژی بیرون در اینجا انتقال دادن، اینا از اون مردم نیستن. اینا علمای بسیار ساده از این مملکت هستند که اینا همو اسلام ناب در افغانستان میخواین تطبیق بکنن و اینا ایدئولوژی وارداتی ندارن از بیرون. دوم، یک تعداد افراد و اشخاصی که میگه که در غرب نشینا، مردم غرب کلش نه کمونیست بود و نه افراطی بود. اونا کسانی بودن که از دست همین جلادانی که در پاکستان بود نگذاشتنشان. مردمای فهمیده در غرب است امروز که اونا در اونجا زندگی میکنن و مجاهدین اصلی هم تعداد زیادی از اونا است که اولاد خود بسیار خوب تربیت کردن و یکی تکنوکرات است و دیگه و بیروکرات است. او مربوط امو افراد و اشخاص است که خودشان در خارج شیشتن و از اونجا با توپ و با مرمی فایر میکنن و سخنان زننده را بین مردم افغانستان اینا میخوان که استعمال بکنن. در اینجا شاید یک مشتی بوده باشه کسانی که یا تکنوکرات بودن یا کسانی که بودن کسانی در افغانستان که اگر واضح بسازین در افغانستان افراد زیادی بودن، اونا کسانی افراد زیادی در جنگ در افغانستان داخل بودن. ببینید ما میگم یک گروهی که در جلسه بن به گروگان گرفت، اونا وقتی در افغانستان آمدن همون یک 4 تایی که از امریکا و جرمنی و انگلیس آمد، اونا رو به رشوت آموخته ساختن و همون پول هایی که از امریکا می آمد کلش اینا شما دیدین که وزیر دفاع کی بود، وزیر داخله کی بود، وزیر معارف کی بود، دیگه و دیگه. اینا هر کدام از اینا کار کردن که با صدها میلیون دلار امریکایی را اینا در اینجا که او را برای مردم افغانستان روان کردن و پیسه تکس مردم امریکاست و اینا خوردن. امو گروه ها بود، امو گروه های شهر و فساد بود که تا امروز مردم افغانستان از دست از یا نجات نداره. از امو زمانی که اینا در افغانستان داخل شدن شما دیدین وزیرای یعنی مردم سابقه، ما برتان وزیر را برتان میگم از امو مردم شهر و فساد زمانی که ربانی داخل کابل شده که چور انداخته بود میجا و حالی هم در خارج زندگی میکنن، همون مردم بودن دیگه. کی بود؟ تشکر آقای سانگزه. رفت برگشت کوتاه. با ادامه برنامه بازم خوش آمدید. فاطمی صاحب، فرصت هم اندک است، اجازه بدید بحث را جنبندی بکنیم. راه حل چی هست؟ چه زمان این مباحث و این موارد دیگر پس زده میشه از نام افغانستان؟ بحث داعش و بحث گروه های تروریستی، بحث این که افغانستان گورستان امپراتوری هست، چه زمانی بحث ثبات میشه؟ چه زمانی بحث امنیت در افغانستان میشه؟ چه زمانی نیت، دیدگاه و حداقل استراتژی کشورها تغییر میکنه در قبال افغانستان؟ ما جواب سوالتان از گفته های الکساندر لورنسکوف رئیس استخبارات روسیه میگم. تازه صحبت کرده، گفته که نمیگذارن که افغانستان با ثبات شود، ورنه امارت اسلامی توانایی زیره داره که افغانستان با پای ایستاد کنه و میتونه که افغانستان یک افغانستان باشه که به طور توانا و جدی با جهان در تعامل بیاید. یعنی او به این فکر است که اگر کشورها و مداخلات بیرونی نباشه، امارت اسلامی توانایی زیره داره که افغانستان هم به پای ایستاد کنه و هم از این بحران را بکشه و به حساب به سوی ترقی و تعالی را ببره. دوم، یک گپ زده شد که امریکا اگر راههایی را که نشان میده میشه که از راه پاکستان داعش خشک کنه. اگر او داعش خشک میکرد، پس چرا این از سوریه و از عراق انتقال داد؟ طوری که دکتر سید مفید گفتن در سال 2010 خود ما در اونجا بودیم. ما در اون زمان که اینا با بغلان اینا را انتقال میدادن و هلیکوپترایی که بود، ما در بغلان بودم
ما از نزدیک کل چیزا را دیدم. شبانه بعد از 9 بجه تا 10 صبح طیاره می آمد، نفرات تا می شد اونجا، باز انتقال داده می شد به سمت‌های مختلف. و دیگه ای است که خود امریکایا و غربیا اینا را چون در اونجا پلان از اینا، چرا که داعش طوری که دکتر صاحب کمی تشریح دادن، یک جز دیگه شما باید اضافه کنم که اصلا داعش از خاطر جور کردن تا گریتر اسرائیل هم و اسرائیل بزرگی را که اینا توقع داشتن با سقوط نظام سوریه و عراق یک اسرائیل بزرگ بسازن و هدفشان هم تا 20 جولای 2020 بود. دو که وقتی ناکام شدن و وقتی که مملکت بالای یهودا بالای داعش، روسیه که حمله کرد در سال 2011 در عراق و اینا فرو امریکا فهمیدن و اسرائیل فهمید که چبچی بغل بچی را که ساختن اینا از بین برش میبره، او را انتقال دادن به اینجا و آوردن در کشمیر. وقتی که توی کسی را میاری در کشمیر و با پاکستان پول میدی که او را تقویه کنی، او را چطور باز خشک میکنی؟ ببینید خیلی عقلانی است. ما اگه تحلیل میکنیم باید کم ذره گپ خدا فکر کنیم که ما چی میگیم. ما او را آورده برای اینکه که تو را بدنام میکنه، او را آورده به ضد چین و به ضد روسیه. پلان اینمیه، خودشان جور کرده، خود چطور خشکش میکنن. فلهذا این تا زمان خشک تا زمانی از بین بردن نمیشه که تا اهداف امریکا در منطقه به دستش نامده باشه. این جنگ است روانه در بین نداره. تهمت بالای ملت افغانستان است، اما این گروه در افغانستان وجود نداره. این گروه اصلا مرکزش پاکستان است، از پاکستان تمویل میشه، جور میشه و به افغانستان انتقال داده میشه و هدفش هم افغانستان نیست، هدفش روسیه، آسیای میانه و چین است. و این گپ مزالی نیست. از سال قبل از آمدن امارت اسلامی میگفتم که این پلان است. تا وقتی که امارت اسلامی آمد برش گفتم که اگه تو میخوای صدبا بزیره کنی تو باید زود با ممالک روابط استوار بسازی و حتی با روسای مشوره دادم که اگه شما هم میخواین که داعش پلانش کامیاب نشده، شما امارت اسلامی را به رسمیت بشناسین، روابطتان تنگاتنگ کنید تا مسئله داعش چرا این پلان سیده برتان میاره. این سرطان، این مرض در وجودتان تزریق میکنه و این که دکتر صاحب که گفت این پروژه یهودی است. امو بنیامین را که نایاد کردن بغدادی را ما سالهاست فرصت اندک است. این آدم که کلان ازناست یهودی است و این خود یهود جور کرده و عکساش با ما موجود است که بغدادی در مجلس حتی با سناتورای امریکایی با خود اسرائیل ششتگی در مجالس کلان و دو خریش نداره. تشکر فاطمی صاحب. چون فرصت هم اندک است باید دیدگاه مهمانای دیگر هم داشته باشیم. مفید صاحب راه حل چی است؟ بسیار کوتاه. با اجازه شما راه حل بسیار ساده. اول ما باید کار خانگی خود درست انجام بدیم. اگر امارت سرپرست یا حاکمیت سرپرست موجود یک مقدار وظایف خود درست انجام بدن، من فکر میکنم جهان همه چیز نسبت به افغانستان تغییر میپذیره. شما توجه کنید، مسئله آموزش دختران، مسئله کار زنان، جلوگیری به اصلاح اعظمی آلت موجودی که نسبت به زنان در کشور وجود داره، ایجاد یک دولت، توجه کنین خوب توجه کنین، ایجاد یک دولت فراگیر و همه شمول، نه مجاهد شمول، متخصص سالار و شایسته سالار. یک قبر حتمی است که باید مطابق فیصله نامه دوحه در افغانستان انجام شود. سرپرست مرپرستی خلاص شود، کشور قانونی شود. قانونگذاری در افغانستان یک مسئله حتمی است. وظیفه دولت‌ها استحکام قانون، تطبیق قانون و تحقیق قانون است. در افغانستان باید قانونگذاری صورت بگیرد. یک شورا پارلمان قانونگذاری ایجاد شود. در افغانستان لازم است تا احزاب سیاسی پاک، منظم و درست که به منظور منافع ملی و مردم مبارزه میکنن دوباره به رسمیت شناخته شود، آزادی احزاب داده شود، انتخابات صورت بگیره، حاکمیت در محلات تحکیم بیافته و حاکمیت محلی شود. تشکر. اگر دولت موجود وظایف موجود خود انجام بده، شما باور کنین کم در دل مردم هم در دل جان محبوبیت داشته باشه. با این حالت موجود، با این لجاجت، خیره‌سری و تنبگی، نه افغانستان پیشرفت میکنه، نه شایعات از بین میره، نه دخالت‌ها در امور افغانستان پایان میفته، نه ملل متحد، نه شورای امنیت، هیچ کدام از اینا نمیتونن دخالت. تشکر آقای مفید، ممنون از صحبتتان. آقای سانگزی کوتاه اگر شما 60 ثانیه فرصت دارین، چی است راه حل؟ ما یک چیز را خدمت شما بگویم که یکی از وزیرای کابینه سرپرست چند روز پیش از یک ولایت دوردست با یک دریور خود به کابل آمد. روبرو میگه برای ما زد 3 روز پیش یا 4 روز پیش غالبا. این خودش نتیجه امنیت است یا کدام چیز دیگه است؟ اگر ما بگویم بی امنیتی خود از زمان ظاهرشاه هم
کسی همینطور از یک گوله تا کابل یک وزیر نمیتونست آمده، چرا که در اینجا مجید کلکانی گروهایش بود، دیگه بود از اون سمت شمال نمیتونست. ما خودم دی شو ساعت 2:30 شو از پل خمری آمدیم به کابل رسیدیم. این امنیت است یا کدام چیز دیگه است؟ ما امنیت هم در اینجا داریم. ما همه مشکلاتی که مردم افغانستان داشتن فعلا فراهم شده، ولی مسئله مکاتب است، موضوع کار برای خانم هاست. اتفاقا روی همین موارد بله اینا رو باید مردم میخواد بدانه. بله مردم میخواد بدانه که آیا امارت اسلامی توانایی را داره که ثبات را در افغانستان تأمین کنه و افغانستان را سر پای ایستاد بکنه. من فکر میکنم او گام هایی که امارت اسلامی فعلا برمیداره بسیاری گام های از اینا بسیار مفید است. مثلا من فعالیت احزاب در افغانستان، همین احزاب بود که افغانستان را به می گند کشاند. همین احزاب بود که در دهه 40 یکی بالای کلی دیگه میزدن. این کارشان بسیار خوب شد که احزاب از بین برد و کارهای دیگه که اینا و کارهای عمرانی اینا کل ما میبینیم که با یک پول ناچیز اینا بسیار کار میکنن، ولی حرفای هست که اینا باید تو رو گوش کنن و به او تمکین بکنن. اگر نکنن باز مردم از اینا فاصله میگیره و اگر مردم فاصله بگیره باز ما باز میگیم که حکومتای که در طول 45 سال در افغانستان گذشته باز او رو باز روی خود باید اینا ببینن. تشکر از حضور مهمانان و ممنون از شما که بیننده برنامه تحول بودید. برنامه تحول در همینجا به پایان میرسد. خدا نگهدار.